इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा حمزه اینجا چی کار میکنی؟ حمزه لطفا از اینجا چرا به زنگام جواب نمیدی؟ دارم ازت سوال میپرسم. لطفا از اینجا برو، اگه بابام بیاد بدبخت میشیم. بدبخت نمیشیم، ملاقات میکنیم. برعکس این بدبختی من تموم میشه. هانا مامان اومدن فیوز برقو ببینن. به به چه بهونه خوبی. کجاست من برم چک کنم؟ حمزه این کارو نکن لطفا از اینجا برو لطفا. به یه شرط. باشه بگو. تو شب به من زنگ میزنی؟ آره زنگ میزنه. قول حمزه لطفا برو دیگه. دوست دارم. باشه شنیدم. دوست دارم. حمزه منم دوست دارم لطفا برو. حمزه قبلا از عصبانیتت میترسیدم، اما الان توی صورتت این آرامش رو میبینم وحشت میکنه. نگران نباش، من با تو کاری ندارم. واقعا؟ و کاری که با خودت میکنی چی؟ با این کارات میتونی دوباره حنا رو به دست بیاری؟ دیگه نمیخوامش. پس تو چرا خودتو اونو انقدر اذیت میکنی؟ اصلا اینطور نیست. دقیقاً اینطوره و اینطوری هم به نظر میرسه. تو بیشتر از خودت درگیر حنایی. تا کی میخوای این تنفر رو نگه داری؟ تا کجا؟ خب حمزه ای که داری میگی، من اون حمزه رو یه جا با عشقش دفع کردم. اون خیلی ضعیف بود. میترسید، وحشت میکرد. میدونی چرا؟ چون اون یه عاشق بود. اما این حمزه‌ای که جلوت وایساده هیچی برای از دست دادن نداره. اون فقط و فقط درونش پر از نفرته. پر از نفرت. بیخیال، بازی تموم شد. ظاهراً که خانواده خوبیان. پسرم مؤدبه. آره خانواده دوستم به نظر میرسه. من این چیزی رو نمیفهمم. چرا شما اینقدر عجله داری؟ خواستگار بهتر از اینه. دختر عزیزم، تو نگران خواهرتی، اما نگران نباش. من عجولانه هیچ تصمیمی نمیگیرم. من به آصف گفتم که در مورد این آدم ها تحقیق کنن. اگه آدم های مناسب ما بودن پس بهشون جواب مثبت میدیم. درسته.
حمزه میخوام باهات حرف بزنم. داره دیرم میشه. حمزه این چه نمایشی؟ نمایش هنوز شروع نشده. داری خیلی اشتباه میکنی. دارم بهت میگم تو داری خیلی اشتباه میکنی. اشتباه در حق من شده. به من خیانت شده. عشق من مسخره مردم شده. فقط دارم حسابمو تصفیه میکنم. اگه میخوای حسابتو تصفیه کنی پس با من بکنم. رومی این وسط تقصیری نداره. اون اینو یادت باشه، من هیچ وقت بین عشق خودم و خودت نذاشتم کسی بیاد. از این کار متنفرم. نگران نباش هنا، تابان اینو خیلی بدجور پس میدی. خودت ازشم آزاد کردی، اما از نفرتم من آزادت میکنم. من خب تو چی میخوای؟ الان فهمیدی که اون یکی دیگر رو دوست داره، پس چی برای حرف زدن باقی مونده؟ بابا نباید براتون مهم باشه که اون یکی دیگر رو دوست داره. برای شما این مهم باشه که من اونو دوست دارم. دیوونه شدی؟ فکر کردی که سمن با اون مخالفت میکنه و اونو وادار به ازدواج با تو میکنه؟ این امکان نداره آلیا. به خصوص بعد از اون تصادف اون هیچ کاری نمیکنه که بر علیه خواسته حمزه باشه. این یعنی شما با خاله سمن حرف نمیزنی؟ نه خیر. و تو هم باش حرف نمیزنی، چون من نمیخوام که به خاطر حماقتت بین دوستی من و سمن یا شراکتمون سوء تفاهمی پیش بیاد. چطور میتونی؟ ببین آلیا، من فقط به این دلیل میگم چون صلاح تو همینه. آلیا دارم باهات حرف میزنم. هنا دختر، اگه از من میشنوی تو دلتو به دریا بزن و همه واقعیت رو به رومیسا بگو. حداقل اون نسبت بهت بدبین نمیشه. کاش این ممکن بود. و اگه هم ممکن بشه نفرت حمزه رو چی کار کنم؟ اون همه چی از بین میبره. من نمیتونم این ریسک رو قبول کنم، اونم فقط برای نجات دادن خودم. و رومیسا، تو به خاطر نجات دادن خودت میخوای رومیسا رو بندازی تو دهن شیر؟ تو ذره‌ای هم نگران اون نیستی؟ نه خیر، به هیچ وجه. من توی دهن شیرم، نه رومیسا. این جنگ بین من و حمزه است. خب عزیزم، منم دارم همینو بهت میفهمونم. این که جنگ بین تو و حمزه است. و حمزه چطوری بهت میرسه؟ اون رومیسا رو وسیله‌ای برای رسیدن به تو قرار میده. من هنوزم بهت میگم تو برو همه واقعیت رو به رومیسا بگو. هنا اصلا سعی نکن مانع این ازدواج بشی، چون مدرک برای اثبات عشقمون دارم. من هنوزم بهت میگم تو برو و همه واقعیت رو به رومیسا بگو.
به چی زل زدی؟ رومی میخواستم باهات حرف بزنم. خب بگو. ببین، تو من اشتباه درک نکن. اما من از ازدواج تو با حمزه راضی نیستم. که اینطور؟ و دلیل راضی نبودن چیه؟ اون خیلی عجیبه. حرفای اون به نظرم مبهم به نظر میرسه. تو یه جوری میگه انگار سالهاست اونو میشناسی. رومی بعضی وقتا اونیه که سالهاست میشناسیم برای ما غریبه میشه. چی؟ رومی، من میخوام اینو بگم که من از این وصلت مطمئن نیستم. ببین، اینو همش کار تقدیره و حرف دل آدم رو خود خدا میدونه. و اون حرف حمزه، حالا حمزه باشه یا یه پسر دیگه، تصمیمشو نه من میگیرم و نه تو، بلکه بابا صدیقی میگیره. و من کاملا مطمئنم که بابا برای من تصمیم اشتباه نمیگیره. اما بازم اگه تو برای من میخوای یه کاری کنی برای اینکه خیرت راحت بشه، پس یه کاری میتونی. دعا. تو میتونی دعا کنی که حمزه آدم خوبی باشه و من مطمئنم که خدا دعای تو رو در حق من اجابت میکنه. آلیا حتما در این مورد با خاور صحبت کرده. حتما. بالاخره پدرشه. اما خاور در این مورد با من حرفی نزد. چی میخواستی بگه سامان؟ اون آدم عاقلیه، شرایط رو درک میکنه. آره درسته که آلیا حمزه رو دوست داره. اگه از سمت حمزه هم یه نشونه یا شاید یه اشاره‌ای می بود، خب ما مخالفتی نداشتیم. اما این وضعیت برعکس شده. پس با وجود دونستنش، خاور هیچ وقت حرف ازدواج این دوتا رو پیش نمیکشه. خالد، با این اتفاقی که یهویی افتاد، من خودمم شوکم. حمزه قبلا حتی یک کلمه هم در مورد رمیسا حرف نزده بود. آره، چون هیچ وقت حس نکرده بودم که بدون اون نمیتونم زندگی کنم و از زمانی که حس کردم دیگه نیازی نبود ازش دور بمونم. به به پسرم، تو انقدر عاشق بودی ها؟ آفرین آفرین، پسر خودمی. اوه، یه چیز دیگه از خدا میخواستی. ببین، تماس از اوناست. الو؟ بله، سلام علیکم. داداش صدیقی، خیلی ممنون که حرف ما رو زمین ننداختین و ما رو قابل نه دونستین. خیر، خجالت زدم نکنید داداش. اما من میخواستم یه چیزی بهتون بگم. بله بگو پسرم. میخواستم بگم که چرا این رسم و رسومات الکی رو حذف نکنیم و مستقیم عقد و بعدش عروسی نگیریم. آره بالا، به نظر منم که ایده خوبیه. اون فوراً جشن عروسی رو میگیریم و دخترمون رو میبریم خونمون، درسته؟ اما داداش خالد، ما برای تدارکات زمان میخوایم. وای زن داداش، چه تدارکاتی؟ چه جور تدارکاتی؟ همه چی تو این خونه هست و هر چی تو این خونه هست برای رمیسا هم هست، مگه نه؟ داداش خالد، ما برای مراسم عقد هیچ مخالفاتی نداریم. حتی خوشحال شدیم که همچین نظری دارید.
اما برای عروسی به زمان نیاز داریم. هنا دختر بزرگمه و من میخوام اول عروسی این برگزار شه. درسته داداش جان، حالا که مسئله عروسی هناست من با نظرتون موافقم. ممنون. پس داداش عظیم، برنامه‌تون چیه؟ کی عروستون رو میبرید؟ خیلی زود. شما مثلا حرفی نزدید؟ دخترم چایی طرف. آره بفهمید. اینطوری که دوچار مشکل میشن. بله. یعنی صورتت همیشه تو یه حالته. نمیدونم تو کی خوشحالی، که از چیزی ناراحتی و که از چیزی ذوق میکنی. شما از حمزه خوشتون اومد؟ خوبه. منظورم اینه که خوشم اومد. خانواده‌ش هم آدمای خوبی هن. چرا؟ نکنه چیزی هست که تو رو اذیت میکنه. من حس میکنم که توی این مسئله یه خورده عجله کردی. هانا اصلا چیزی برای نگرانی نیست. من در مورد حمزه، در مورد خانواده شرکتشون تحقیق کردم و همه چیز در موردشون مثبت و خوب بود. تو فقط خیلی زیادی بهش فکر کردی. چیزی برای نگرانی نیست. رومی فقط خواهر تو نیست، خواهر منم هست و من نمیذارم اتفاقی بیفته که اون اذیت بشه. خب تو نگران نباش، همه چی خوب پیش میره. حداقل الان حالت صورتت رو عوض کن. ممنون. چی؟ گلاب چامن آوردید؟ بابا دارم بهتون میگم همین الان بهشون زنگ میزنید و این وسط رو به هم میزنید. وای دختر تو دیوونه شدی؟ گلاب چامن؟ بابا صدیقی، اونا که شیرینی درست حسابی نفرستادن تو خونهشون با دختر چی کار میکنن؟ آره دخترم، اینو درست میگی. آره؟ بیا اینجا کنارم بشین. بشین. بیا بشین دیگه. گلاب چامن برام فرستاده. ببین دخترم، الان دیگه نامزد شدی ماشاءالله. خدا رو شکر. پس من میخوام زیاد نه، فقط یه خورده جدی رفتار کنی. آره دخترم، بابات راست میگه. هر خونه ای اصول و قوانین خودشو داره. درسته. شما یه کاری کنید، یه لیست از قوانین اون خونه برای من بیارید و بر اساس اون آماده میشم و بهتون قول میدم حتی اگه سرمم بره اما نمیذارم آبروی بابام لکه دار بشه. ممنون. اما برای گلاب چامن نمیبخشمشون. انتقام اینو حتما ازشون میگیرم. آدمای خسیس. باشه این بار به خاطر من اونا رو ببخش. خدا برات شیرینی میگیرم. واقعا؟ چقدر؟ 1 کیلو. نه خیر بابا، 2 کیلو. نه 3 کیلو. 3 کیلو کافیه باشه. کل مغازه رو براش بیاریم. جون شما همیشه به من گیر بدید.
اما ما تصمیم داشتیم که بعد فارغ التحصیلی حنا جشن عروسی بگیریم. اما دیروز حرفی که با خانواده حمزه زده شد، بعد اون من با پدرم صحبت کردم و یه راه حل پیدا کردیم، البته اگه شما مناسب بدونین. آره پسرم، چایت سرد شد. اما چرا توی یه روز عروسی نگیریم؟ یعنی هر دو جشن رو با هم بگیریم. پدرم هم همین نظر رو داشت. میگفت عروسی گرفتن برای هر دوشون توی مدت کوتاه خیلی سخته. با این کار کمی بار از رو دوشتون کم میشه. و اما اون طرف فارغ التحصیلی حنا که بعد عروسی ادامه میده. من هیچ مخالفتی ندارم پسرم. خودم داشتم به این فکر میکردم که درست نیست قبل از حنا برای رومی عروسی بگیرم. همون اگه شما اجازه بدید و مناسب بدونین، من با حمزه و خانواده‌اش حرف بزنم. البته خودتونم میتونید حرف بزنید، بازم هر جور خودتون صلاح میدونید. نه پسرم، شما حرف بزنی یا من فرقی نمیکنه. تو دیگه پسر این خونه ای. بهت اجازه میدم. ممنون. مشکلتون چیه بابا؟ تو خونه همه خوشحالن و وقت شما آهنگ غمگین میخونین؟ غم کی یادتون اومده؟ غم کسی یادم نیومده، بلکه خودم غمگینم. پسر عزیزمو دارن ازم جدا میکنن آخه. شوخی نکنین. اون دومات سرخونه قراره بشه؟ چی؟ نه دومات سرخونه میشد که ایرادی نداشت. این همینجا میمونه پیش ما و جلوی چشم خودمون، اما بازم با ما نیست. بعد از ازدواج عوض میشه. حالا میبینی فقط دور و اطراف رومیسا میچرخه. دیگه نه بابا میشناسه، نه مامانشو، نه خواهرشو. میبینی؟ حالا میبینی؟ امان از دست شما بابا. دقیقا همینطوری میشه بابا. من خوشحال شدم از الان اینو فهمیدین. خب راستش اگه از لحاظ ذهنی آماده باشین کمتر اذیت میشین. عجب خونواده‌ای دارم من. شنیدی؟ تو شنیدی؟ شوخی الان کرد من بابا. چی کار کنم؟ تو بگو من شما چی کار آهنگ کنم؟ غمگینتونو بخونین. آهنگ غمگینتونو بخونین. باشه بابا باشه. بابای. شما دو تا ظالم. الو. سلام. شوهر عزیزت امروز منو ناهار دعوت کرده. چرا؟ نمیدونم. گفت یه حرف مهمی داره. گفتم باشه، دعوتتو قبول میکنم و از این به بعد زیاد همون میبینیم. نظر تو چیه؟ به من گوش کن حمزه. تو با عظیم به هیچ وجه حرفی نمیزنین که. اصلا سعی نکن بهم دستور بدی. به من دستور نده. اما میتونی خواهش کنی. اگه خواهش کنی شاید یه ذره مهربون بشم. لطفاً.
حمزه لطفاً به از این حرفای مشکوک نزن. باشه، به خاطر عشقت این کارو میکنم. من فکر کردم چرا الکی پشت تلفن حرف بزنیم. خب میشینیم رو در رو حرف میزنیم. بفرمایید، میشنوم. خب خانوادت اینا میخوان که تو هرچه زودتر عروسی. خانواده نه، من میخوام که هرچه زودتر عروسی کنم. هر پسر خواستش همینه، اما بعد عروسی پشیمون میشه. خیلی عجیب حرف میزنی. شما میدونید هر کی تلاش کرده منو پشیمون کنه، من خودشو پشیمون کردم. بیخیال، شوخی کردم. چی میگفتی؟ خب میخواستم بگم که اگه تو و خانواده‌ات مخالفتی نداشته باشین، ما میتونیم که توی یک روز جشن عروسیمون رو برگزار کنیم. من هیچ مخالفتی ندارم، اما شما از حنا بپرسید. یعنی چی؟ یعنی اینکه دخترها یه خورده حساسن. میدونی که روز خاصیه براشون. شاید نخواد این روزو با کسی تقسیم کنه. نه اون هیچ مخالفتی نمیکنه. اما هم با این تصمیم موافقه. پس درسته، منم موافقم. منم هیچ مخالفتی ندارم، اما یه شرط دارم. اگه ازتون یه چیزی بخوام بهم میدی؟ چی؟ یه داداش، یه دوست، کسی که نزدیکم حسش کنم، بتونم قبولش کنم. در ضمن این دوتا خواهرها قرار ما رو خیلی اذیت کنن داداش عزیز. نیازه که کنار هم باشیم. پس چی میگید؟ قبوله؟ قبوله. نه این ممکن نیست. من یه عالمه نقشه داشتم همش نابود میشه. ایده کی بوده؟ این ایده کی بوده؟ ببین دختر، نیازی نیست مسخره بازی در بیاری. حنا، همش من دعوا کنم یا تو هم یه چیزی میگی؟ بابا ببینید لطفاً، من میخواستم توی عروسیش برقصم، لذت ببرم. باید از داداش عظیم یه عالمه پول میگرفتم مگه نه؟ الان کی ازش پول میگیره؟ اگه من اون روز عروس باشم پس کی این کارو بکنه؟ دخترم، هیچکی منت نمیکنه که این کارا رو نکنی. دارم فکر میکنم وقتی هر دوتاتون از این خونه برید اینجا سوتساکور میشه. بابا حالا لازم نیست این حرف رو بزنید. اگه منو احساساتی کنید سر سفره عقد بله رو نمیگم. آفرین، شما بخندید، اینم پروتر کنید. اینم دختره، دریغ از این که با یه چیزی مخالفت کنه. خیلی دختر عاقلیه. نمیدونم تو به کی رفتی. این زن کیه؟ بذارید راحت باشه. توی خونش راحت نباشه پس کجا راحت باشه؟ وقتی اینا خونه مردم برن اون وقت. بابا ادامه ندید، گریم میگیره. باشه درسته. تو هم گریت میگیره؟
سر خود بودنم حدی داره. شما میدونین دیشب اون چقدر رقصید و خندید؟ مردم با نگاه‌های عجیب نگاه میکردن. وقتی این خونه شوهرش بره چی کار میکنه؟ اصلا آبروداری سرش میشه. شکایتتون تموم شد؟ این حرف رو به خودم رو در رو بزنید. مثل ترسو پشت سرم حرف نزنید. دخترم، مامانت درست میگه. چی رو درست میگی؟ خب عروسی خواهرشه، رقصیدنش ایرادی نداره. خب معلومه دیگه. من به خاطر خوشحالی همه میرقصیدم. آقا، خواهر من عروسیشه. من نرقصم کی باید برقصه های؟ اینجور اگه باشه حنا هم باید میرقصید. اینم عروسی خواهرشه، اما ساکت سر جاش نشسته بود. خب حنا از عروسی من خوشحال نیست، اما من از عروسیش خوشحالم. حرفای مزخرف نزن. پاشو حاضر شو. خواهر شوهرت زنگ زده. میخواد برین خرید. وای، پس قراره خوش بگذره. گفتی خرید، یادم اومد. برای حمزه لباس و کفش و این چیزا. انا دخترم توی کاری بکن. با عظیم حرف بزن و با حمزه برید خریداش انجام بدید. فکر میکنم فرصت کم باشه. یه لیوان آب بیار لطفا. خرید؟ میخواید خرید برید ها؟ خب بابا پول لباسو میداد. حتما لازمه باهاش بریم خرید. آره، اگه اون مسئولیت رو به همون داد پس حتما یه چیزی میدونسته دیگه و باید ما هم این مسئولیت رو انجام بدیم. از یه طرفم خیلی خوبه. اگه این ور قضیه رو ببینی به سلیقه خودت برام خرید می‌کنی. سلام علیکم. سلام، چطوری؟ ببخشید من یه خورده دیر کردم. نه ایراد نداره. سلام علیکم خانم. یه قهوه بخوریم بعد بریم ها؟ عالیه. قهوه؟ آره، لاته. ببخشید یه لاته لطفا. ممنونم. خب تصمیم گرفتی لباس چه رنگی بخری؟ داشتم فکر میکردم نقره‌ای یا صورتی هم میتونه باشه و بنفش. آروم باشی، فقط یه روز عروسی میکنی. آره راست میگه، خیلی بده. آره خیلی بده واقعا. یه کاری میکنیم، سر سفره عقد لباس صورتی میپوشم. باشه. بعدش هم من فوری میرم داخل و تو مهمونا رو به حرف میگیرم. درسته. من میرم نقره‌ای رو میپوشم و بعدش هم موقع خدافزی بنفشه رو. درسته؟ خیلی متاسفم که برنامه تو به هم میریزم. مامان گفته 2 تا لباس بخریم، یکی واسه عروسی یکی واسه ولیمه. اما این خیلی اشتباهه. خیلی اشتباهه واقعا، که بهت بی‌انصافی میشه. بی‌انصافی میشه. اما مامان در مورد پولش حرفی نزد. که اینطور یه لباس گرون میخوادیم، درسته؟ درسته. آره. دامندار بزرگ. دامندار. در هر صورت ببخشید که این سوال جلوی نامزدتون میپرسم. راستش شما تا حالا عاشق شدین داداش عزیز؟ آره، بعد هفته. इश्क किया मैंने हाँ मैं हाँ